سلام، حالتون چطوره؟ به همه دوستان صنعت قهوه یه دستی بکشم اینجا. عرضم به خدمتتون بره که خیلی خوش اومدید به ویدیوی حاج محمد. اگر چنل حاج محمد به دردتون خورده و استفاده لازمو تا اینجای داستان بردید نسبت به ویدیوهای قبلی، سابسکرایب چنل من یادتون نره. امروز قراره بررسی داشته باشیم با هم دیگه راجع به بازار قهوه عمان و امارات و ایران و یه مقایسه این ستا رو داشته باشیم و بدونیم که حالا این دونه سبزایی که اینجا می‌بینید کلاً چه بازاری و کشور عمان داره، حالا امارات داره و ایران که تو ویدیوهای قبلی صحبت کرده بودیم. یه دونه بررسی راجع به اینا داشته باشیم و عرضم به خدمتتون بره که بریم ببینیم چطوریه. تا آخر ویدیو حتما همراه باشید. میخوام از این تو یه سری قیمت دونه سبزای ناب با توضیحات کاملشون هم بهتون بدم و بگم لوکیشنش هم کجاست اگه بخواید تهیه کنید و کلی به دردتون میخوره. در رابطه با بازار قهوه کشور عمان یه نکته خیلی مهم که بخوام خدمتتون بگم اینجا، ببینید اینجا کلا بازارش خیلی متفاوته. بخواید با امارات مقایسه کنید، حالا اگه بخوام شهر مسقط رو بگم با شهر مثلا اگه بخوایم دبی مقایسه کنیم، یک دنیای دیگه است. یعنی خیلی متفاوته از نظر قیمتی، از نظر کیفیتی، از نظر هر چیزی شما فکر کنید. یعنی حتی خود ساختار شهرم بخوای نگاه کنی، اینجا رو نمیتونی بری با دبی مقایسه کنی، خیلی متفاوته. قاعدتا وقتی همچین تفاوت بارزی داره از نظر کیفی و قیمتی هم توی بازار قهوهش، تمامی کالایی که اینجا هستش هم از نظر لباس و هر چی هم بگیم متفاوته. یعنی مثلا برندایی که شما داخل امارات میبینید دبی اینجا نیستش. چرا؟ چون ببینید قدرت خرید مردم متفاوته. اینجا رو هیچ وقت با امارات مقایسه نکنید. میخوام تو ذهنتون داشته باشید برای افرادی که حالا مثلا خیلی دوست دارن بیان داخل کشور عمان کسب و کار و داستان چیزی بزنن، کلا بازار هدفش و قیمتش و همه چیش متفاوته با امارات. در رابطه با قهوه‌ای که خرید و فروش میشه، ببینید اینجا رنج قیمتی و خیلی‌ها سوال کرده بودن که حاج محمد مثلا اینجا رنج قیمتیش به چه صورته. مثلا بازار ایران حاج محمد آپدیت شده، قیمتایی که دارم الان داره زد و بندش انجام میشه داخل بازار ایران. مثلا ویتنام و نمیدونم اوگاندا و اندونزی اینا داره بین مثلا 170-80 هزار تومان تا 250-300 هزار تومان. در واقع الان به تاریخ امروز بگم چندمه، 24 فوریه 2024 قیمت ریال عمان تقریبا 150 هزار تومان. یعنی تقریبا قهوه خیلی پایه تو بازار ایران داره کیلوی 2 ریال عمانی جابجا میشه که این قیمت اینجا اصلا آنتن نمیده. کلا قیمت اینجا متفاوته. اینجا کف قیمت داستانو بخوای اینجا پیدا کنی یه قهوه‌ای که اوکی باشه، نرمال باشه، دیگه زیر مثلا کیلوی 7-8 ریال عمان نداریم. اگر هم داشته باشیم زیر کیلوی 7-8 ریال، یعنی کیلوی 5-6 ریال رست شده بفروشن، اون قهوه تو بازار ایران داریم. مثلا قهوه داریم الان کیلوی 100 هزار تومان رست شده. یه سری موردات داره. حالا میپرسید اون موردات چیست؟ اون موردات میتونه مثلا اون قهوه به عبارتی مونده باشه، مزرعه بر فرض مثال الان برداشت داره 2024، یه سری تتمه بار از قدیم مونده، مثلا برای 3 سال پیشه، 4 سال پیشه، اونجا ریختن گوشه موشه، کارهای اداریش انجام میشه و به قیمت خیلی پایینتر خریداری میشه، وارد میشه و کارهای رست و اینا انجام میشه و تو بازار پخش میکنه. و اگر بخوام به صورت کلی بگم، هر چیز ارزونی تو بازار خارج از ایران بی حکمت نیستش، چون اینجا هر چقدر پول بدی واقعا نسبت به همون قدرم کیفیت دریافت میکنی. ولی تو ایران باز یکم متفاوته با این قضیه، به علت تورم و دستای زیاد، هر کی هر چقدر بخواد میفروشه یا همچین داستانی. ولی خب اینجا اون اتفاق نمیگم نیست، هستش ولی خیلی کمتره بازار کشور عمان و امارات. ولی خب امارات اصلا کیفیتش متفاوته دیگه، یعنی کلا دنبال چیزای خیلی بهترن به نسبت بخوای بگیری. دمشون هم گرم، واقعا کیفیت خفنی دارن. ولی رنج قهوه تو مارکت عمان دیگه زیر 7 ریال 8 ریال دیگه کف داستان نیستش، رست شده. یه چیز ترتمیزی، یه چیز پایه، این پایه است. نه به گفتی 7 8 ریال قهوه خوبیه فلانه اینا. قهوه الان داریم یه برندی داره اینجا میفروشه 200 گرم 20 ریال. قهوه داریم یه برند دیگه داره میفروشه ظرف خیلی کم داره میفروشه 10 ریال 15 ریال. ظرف کوچیکی بهت میگم زیر 100 گرمه، یعنی 100 گرمشو داره میفروشه تقریبا 1,500,000. یعنی کیلویی داره قهوه رو 15 میلیون میفروشه. همچین برندایی هم هستن که همچین کیفیتایی بدن، ولی به صورت کلی دارم میگم یعنی بیس قضیه بیشتر مانور رو اون 7-8 ریالی است. همونطوری که همگی میدونیم مارکت جهان هم دست قهوه‌های اکونومیه. من واژه کامرشیال استفاده نمی‌کنم، این کامرشیال، واژه اکونومی استفاده می‌کنم. مارکت دنیا روی اکونومیه. چرا؟ قدرت خرید مردم بیشتر اونجا رو میتونه پوشش بده و استفاده بیشتری دارن. و عرضم به خدمتتون این 7-8 ریالی هم که گفتم تو مارکت اینجا 100% عربیکا، یعنی قهوه اوکی. ولی خب مارکت ایران میاد 100% عربیکا، اوگاندا یا نمیدونم اندونزی خیلی پایه داره میده، مثلا
250 300 هزار تومان و به قیمت اینجا تقریبا میشه 1/3 تو مارکت ایران. حالا شاید سوال پیش بیادش که چرا اونجا اینقدر ارزون‌تره اینجا اینقدر گرون‌تره. یه سری از قهوه‌ای که میخوام اینجا بهتون بگم داخل ایران میبرن، اینجا اصلا نمیتونی بیاری، وارداتش زاددانه، نمیتونی بیاری تو اینجا. چرا؟ به دلیل اینکه این یه سری قهوه توی مزرعه رو تو شرایط بدی نگهداری شده، یه سری مواد شیمیایی و یه سری اصلا اصطلاحاً هلت سرتیفیکیت و داستان ماستا اینا رو نداره و کلا اصلا معلوم نیستش که تکلیف این چیه. تو ایران به دلیل زدومندهای بسیار بالا وارد میکنن و میبرن داخل. کسی هم حالا اون داستان اون موادی که بهش زدن و اینا خیلی زیر نظر نمیگیرن و در واقع قهوه‌ای که برای بدن خوب نیستش. به صورت کلی مواد کیمیکال و چیزای بد داره روش، معلوم نیست چیه، میارن داخل ایران ولی اینجا گمرکش خیلی سختگیره. هر چیزی رو شما نمیتونی وارد کشور کنی. اگه جنست یه سری اون گواهی‌های تایید و نشته باشه به هیچ عنوان نمیتونی بیاری داخل. اون قهوه‌ای که می‌بینید خیلی ارزونه تو بازار ایران مخت سود میکشه، مثلا 180,000 و 200,000 و 300,000 اون مورداتو داره. یعنی آگاه باشید. هر چیز ارزونی خیلی بی حکمت نیستش. میزنید میخورید، از اون ور بعد 10 سال دیگه یه سری کارهای دیگه انجام بدید. نخورید. خیلی خوب نیستش. سعی کنید یه چیز اوریج بخورید. برای کاسبی و بیزینس و زدومند اینا خوبه اون قهوه، ولی به صورت کلی چیز معقولی نیستش. یه چیزی که حداقل کف سلامتی رو داره مصرف کنید. این در رابطه با اینجا. بازار اینجا هم کف قیمت رو بهتون گفتم. میمونه کجا؟ امارات. در رابطه با بازار امارات، ابوظبی و دبی بخوام بهتون بگم، مهمترین نکته‌ای که اینجا بازار مسقط با این دو تا شهر متفاوته اینه که اونجا اولین چیزی که ازت میپرسن کیفیت. یعنی میگن آقا اگه کیفیتت اوکیه بعد قیمتو میپرسن، ولی اینجا اینجوری نیستش. اینجا اول قیمتو ازت میپرسن بعدن کیفیتو. یعنی یکم مهمترین نکته است، خیلی متفاوته و اونجاست که واقعا کیفیت و کوالیتی و همه چی واقعا تو بالاترین لوله. از نظر من میخوایم تو این کشورهای دور ایران نگاه کنیم، کشور امارات واقعا دبی که دیگه ته داستان خدا وکیلی. یعنی برندایی که الان توش دارن کار میکنن، گولاخا، میخوام اسمشون رو بگم، تو ویدیوهای قبلی هم خیلی گفتم، مثلا سایفر و آرچرز و خیلی برندای گولاخی اونجا زدن، اصلا تو یه اشلی کار میکنن و کیفیت خوب، اصلا از نظر مالی و کیفیتی و تجهیزات و تولیدات و همه چیشون اینطوریه. نکن اینجوری تو یه دونه خط اینجوری میزنه میره. تو بازار اینجا اصلا همچین کشش و گنجایشی نداره و نداریم و بازارش نمیکشه. اینو تو ذهنتون داشته باشید. بخوام راجع به قیمت کف داستان تو امارات هم بگم، تقریبا اینجا مثلا 10 ریال اینجا میشه 100 درهم اماراتی. تقریبا 10 ریال اینجا میشه 100 درهم اماراتی. 100 درهم اماراتی میشه گفتش دیگه کف داستان قهوه‌های نرمال میتونید پیدا کنید. یه سری برندهای خیلی گولاخ هستن، الان اسمشون رو بهتون میگم، خیلی گولاخه. مثلا به اسم کافی پلنت، خیلی برند یالاندون و شاخلری گولاخ، مثلا اون قهوه داره میفروشه کیلویی نمیدونم 70 درهم، 80 درهم، کمتر، حتی زیر اینا هم داره. بستگی به اون دیلی که واش میکنید داره. ولی خب این برندی که دارم بهت میگم اسمش تریلی نمیکشه. یعنی 30-40 تا اویکو بیاری اسم این برند رو نمیکشه و این قیمتا رو میتونن بدن. ولی به صورت کلی بازار اونجا تقریبا 100-120 درهم کف کار شروع میشه به بالا. یه قهوه کفا، باز دارم میگم بیس، یعنی بگی حاج محمد گفتی فلان قهوه اینو میخوریم مزه نمیدونم تگری میده، اینا قهوه‌ای بیسیکو دارم بهتون میگم. ولی شما یه قهوه‌ای که بخوای مثلا بخوری راضی باشی، حالا چه تو بازار امارات چه بازار اینجا، تقریبا با کیلویی 1 کیلوگرم تقریبا با کیلویی 15-16 ریال یه چیز خیلی خوب رست شده میتونید از تمامی رستری‌ها تهیه کنید. پر رستری خوبه. حالا ماشاءالله روز به روز بزنم به تخته، روز به روز داره تعداد رستری‌ها بیشتر میشه، از آدما بیشتره، کافه و رستری همشون هم کیفیت‌ها سقف آسمون. میتونید تهیه کنید با این رنج قیمتی، قهوه واقعا خوب. ولی دیگه بخوای بری تو فاز مسابقه و کامپیتیشن و اینا، اون قیمتاش خیلی بالاتره. الان گفتم یه برند هم اینجا هستش تو این کشور داره قهوه میفروشه 200 گرم 20 ریال، 23 ریال، میشه تقریبا داره میفروشه 200 گرم و 3-4 میلیون تومان. یعنی تقریبا کیلو 15-16 میلیون تومان داره قهوه میفروشه. و از این گرونتر هم باز هستش برای مسابقات و چیز خاص. حالا شما خیلی لاکچری عشق می‌کنی، می‌تونی اینو تهیه کنی، تو خونت بزنی، حالشو ببری، صفا کنی، نوش جونت. به صورت کلی 3 تا بازار بودش، ایران، امارات و عمان که بخوایم به صورت کلی نگاه کنیم. ولی مهمترین و خفن‌ترین ویژگی که بازار ایران داره اصطلاحاً تقاضای خرید بسیار بالایی داره. یعنی که به دلیل جمعیت بالا، حالا قدرت خرید خیلی پایینه ولی جمعیت چون خیلی بالا، شما میتونید رو تیراژ خیلی بالا جنستو بفروشید. ولی اینجا اینطوری نیستش. اینجا کلاً 5 میلیون جمعیت داره، 2 میلیون خورده ایش بنگلادشی ان که صرفا فقط کار میکنن، خیلی خرید آنچنانی نمیکنن. بقیه‌شون از کشور هندن، ایران، پاکستان، خیلی درصد اروپایی‌ها، حالا کسایی که از کشورهای دیگه میان سمت غرب کمتره اینجا. ولی خب تو امارات
خیلی متفاوته، جمعیتش بالای 10-12 میلیونه، اکثرشون از اروپا و آمریکا و اینا اومدن سویچ کردن اونجا. قدرت خرید خیلی بالاتر از اینجا، جمعیت هم بیشتره. ایران یه گل کاره دیگه، ایران یه بالای 90 میلیون 100 میلیون دیگه الان ماشاءالله زاد و ولدم بالا زده بالا، مصرف قهوه بسیار بالا. اینجا مثلا یه برند خیلی گولاخ بترکونه اندازه مثلا یه دونه رستری چقدر بهتون بگم 70-80 متری کف تهران میتونه بفروشه. برندهای داخل ایران خیلی دارن میفروشن، برندهای گولاخ دمشون هم نوش جونشون. یه برند گولاخ تو ایران اندازه 50 تا رستری اینجا حاج محمد، به دلیل اینکه علم کاسبی حاج محمد بالاه داره بهتون میگه. ولی خب امارات نه، امارات اینجوری نیست. امارات هم خیلی قیمتش بالاتر از بازار ایران به صورت کلی، مثلا 7-8 برابر قیمت کفش، و خیلی چون جمعیتش هم بالاتره و کلی توریست میاد میره و اینا، بازار متفاوته. ولی ایران پرچمش بالای خوده. در ادامه چند تا قهوه خیلی ناب حاج محمد جدیدن قیمتاش به دستش رسیده، با هم دیگه یه بررسی کلی راجع به قهوه داشته باشیم و قیمتش هم خیلی قیمت مناسبی بهتون بگم، شاید به دردتون خوردش، حال کردید. اولین قهوه که میخوام اینجا بهتون معرفی کنم کشور کاستاریکا، کاستاریکای واشته، سن رافائل. کاپینگ نوتسش کارامل، هیزلنات، هانی و میلک چاکلته. ورایتیش کاتورا کاتویی، کراپش هم جولای 2023. اگه تا اینجای ویدیو حال کردی کانال حاج محمد سابسکرایبش یادت نره تا من قیمت رو بهت بگم. قیمتش روی تعداد بالا، رو بگ های بالا، هر بگش 69 کیلوگرمه. تقریبا این قهوه‌ای که خدمتتون گفتم 35 درهم اماراته. قهوه خیلی نابی هم هستش. خب 35 من الان ضرب در 15000 تومان میکنم، چقدر میشه؟ 525000 تومان. یعنی یه قهوه ناب تحویل امارات ها کیلویی تقریبا 525000 تومان رو بگ خرید بالا. منظور از بالا یعنی بالای 500 کیلوگرم. خب 525000 تومان تقریبا 15% تو رست بره تا 20% با بسته بندی و همه چی. یعنی تو امارات مثلا شما یه رستری داشته باشی میتونی 694000 تومان این قهوه رو بفروشی با همه چی، با بسته بندی و رست و همه چی. حالا سربارم بخوام اضافه کنم کلا دیگه بیشتر از 763000 تومان نمیشینه برای خودت. 763 رو تقسیم بر خود همون درهم کنم میشه تقریبا 51 درهم، 50 درهم و خورده‌ای. خب یه قهوه خوبم هستش، یعنی اینو میتونی راحت خیلی ایزی 100 درهم 120 درهم بفروشی، ایزی میخرن. یعنی به عبارتی میشه بین 10 تا 12 ریال عمان. یه قهوه خیلی خفنی. با مارکت ایران خیلی کم این قهوه رو پیدا میکنی. از نظر کوالیتی دارم بهت میگم. کاپینگ نوتس هم همش برات خوندم. قهوه نابی. صرفا هم دارم میگم این اطلاعاتی که داشته باشید، یعنی ذهنتون آمادگیشو داشته باشید که چه قهوه چنده، چه جوریه. قهوه بعدی که میخوام تو این لیست ناب، قیمتش هم ناب بهتون معرفی کنم، به دست حاج محمد رسیده. یه دونه قهوه ناب المحمدی گواتمالا 69 کیلوگرمیه و پروسس این قهوه واشته دوستریوسه گواته. کاپینگ نوتسش چاکلت، کارامل، کاکائو نایبز، وانیلا، میپل سیروپ زده و ورایتیش بوربونه. کراپش جون 2023 بوده و این قهوه هم بچه‌ها قیمتش 38 درهم اماراته. حالا 38 هم دوباره من ضرب در 15 کنم، 38 ضرب در 15 میشه 570 تا، میشه 570,000 تومان کیلویی. یه گواتمالای ناب 570,000 تومان هر کیلوش. حالا این تو رست ازش 38 ضرب در 15% بهش اضافه شه، 15% هم سر بار بیادش، من میزنم 10% هم کاست بسته بندی و همه چی، تقریبا میشه کیلو 829,000 تومان به پول ایران. این قهوه خیلی خفن، اصلا تو ایران بیادش این قهوه‌ای که الان حاج محمد داره بهتون نشون میده تو ایران زیر 2 میلیون 3 میلیون تومان بهتون نمیدن. تقسیم بر 15 کنم تقریبا میفته کیلویی 55 درهم، تقریبا بین 50 تا 55. این هم تقریبا میفروشش مثلا بین 100 تا 150 تا بخوایم صورت کلی نگاه کنیم. ولی خب بستگی باز به نوع رستش و بستگی به برند و اینا هم خیلی داره. مثلا چه اسمی پشت این قهوه است، چه جوری میخوام بفروشنش، این خیلی تاثیرگذاره. این دو تا قهوه کاستاریکا معرفی کردم، یه دونه گواتمالا، یه کلمبیا هم بهتون معرفی میکنم و برای اطلاعات بیشتر میتونید به حاج محمد پیام بدید، پیغام بدید بهتون بگم. این یکی از نابترین کلمبیاست بچه‌ها، اینو خودم تستش کردم، هم واسه اسپرسو هم دمی. کلمبیا کاکائو پلاسه، ورایتیش کاستیلو، کاپینگ نوتسش کارامل، براون شوگر، میلک چاکلت و ناتی و اسپایسیه و پروسسش آناروبیک فرمنتیشن. دو تا قبلی‌ها که بهتون معرفی کردم اگه یادتون باشه پروسساش جفتی واشت بودش. این آناروبیک، گونی نابی هم داره، گونیش 70. گونیای قبلی‌ها که بهتون معرفی کردم 69 کیلویی بودش، جفتش 69 بودش، ولی این 70. قیمتش الان سوال پیش میاد که حاج محمد قیمت این کلمبیا کاکائو پلاس چند؟ 37 درهم اینا، یعنی تقریبا میشه 37 تومن ضرب در 15 اش میکنم میشه 555,000 تومان. سبز این تحویل امارات.
این است قدرت بیزینس قهوه. این قهوه هم که معرفی کردم به جرئت بهتون میگم اگه تو ایران بیارن رستش کنن زیر کیلوی 2 میلیون 2 میلیون 500 تومن اصلا نمیبینید. دست برند بیفته که تمومه. مثلا یه برند خوبی باشه اینو اصلا به زیر 5 6 تومن نمیدن. در رابطه با مارکت قهوه امیدوارم ویدیوهای حاج محمد به درتون خورده باشه. سابسکرایب چنل حاج محمد یادتون نره. خیلی خیلی دوستتون دارم. بهتره کنید تو صنعت قهوه، برید بالا، حالش رو ببرید. خدافظ.